سلام خدمت بینندگان کانال. امروز میخوام برم برای زهرا و بچه هاش یه دونه چادر بگیرم، چون بارندگی هست که لاغر بتونن تو چادر موقتا زندگی کنن، چون بارندگی خیلی شدیده. سلام علیکم. آیسانی خوبی؟ سلامتی؟ ممنون. سلامتی. یه چادری خواستم آیسان. چادر در خدمتی؟ چادر همه قیمتی هست؟ خب نه، یکی که جنسش خوب و اون نرا داخلش جنس خوبی جنس معمولی. خب نه زیاد چیز هم نمیخوام، زیاد بزرگم نه، چیزی بهتره حملش کنه مثلا با خوشون. چادر 4 نفره هسته؟ خب من باش حالا توسط کلی من باز بینیم هست؟ دست دار نکنیم. حاجی خود یه جنس خوبی بوم که او اصلا نرا داخلش. حالا ترگیم انبار عردی یه میکیسی داغلی بزرگه نیست، یه تقریبا 12 نفره. خب یه چیز آیسانی خیلی بزرگه، هم کردن استشو سخت هنده مشکل نست. 350 چادر هم حالا اصلا انبار باشه مشکل نه. خوبه؟ آمد. خب آیسانی میزنند همون چادر رو با این دوست تا اسباب بازی حساب کن. 14 الو آقای خالدی، حالت خوبه؟ خوشی؟ چه خبر؟ آیسانی بی زحمت چی کنی؟ یوم نومه یستی دیره بگاری؟ سه روز یعنی ننشست حساب؟ یون 3 روز ننشست حساب؟ خب باشه مشکل نداره، صبح بیا ببنده این شو شکرتیم خدا. 10-20 رمزش آیس. چرا ببین؟ روی 3630 البته این ماشینم بعدشو 3600 من چرا فرمون؟ 10-26 یه چادر 8 نفره موجودی حساب صافی نمیباشه. مطمئنی؟ آها راسته درسته. آخه نه به تا این کارت به متا هست. آیسانی الان ما باید بریم کرو داخل انبار رو یه دونه برداریم با اخوی بریم. باشه چشم. دم انبار دم دادگاهی رو برداریم. باش ممنون. دست در نکن. با اجازت. ممنون خدا. آیسانی خوبی؟ سلامتی. اخوی کو بیام میره چادر تید بسونم. چادر هم دیگه. دست در نکن. همین مال ما؟ 8 نفره 2 پنجه در 2 خب باش. آقا دست در نکنه. ممنون. با اجازت. خدا حافظ. خب باید چادری که من کردم از زهرا از زنی شرایط زندگیشون داخل فضای مجازی تماشا که چادری برخورد وسیله سیسی شد تا من این 2 روز هم بارندگی بی نگرانشون هم منعی چی کنم. سلام خوبی؟ سلامتی؟ ممنون سلامت.
بچه‌لو یک دوشه کاراسیسی قدیرمه. خب ما والا یکی ای چادر ایسه بیسیتون باید او وسیله تا خواستم ای چادر بیارم که می علافه بیام شرمنده بچه‌لو یک زن سمایی اصلا تشن روشه نیبود. شرمنده خدمت تا خواست اینه بیارن دیرو بیا لعنه بجا اری تری همیسه بزن ارمنی تری خود تا دینا تا کارشی کنی یا خورده دم وسیله برونه بی زحمت داری تری برای بیارش ما آتیش روشن نکردینه یا روشن نی بود معلومه سلام آراد خوبی؟ آدرینا خوبی؟ حال تو خوبه؟ چقدر او رختی رو گوشی اناشون زنگ دوم بیا یه در بچه تو با علافون کاری مدعی بنده خدا تا خواست بیا یه کمی دیرو بی رنون خواهشی کنم سی باد سی کنی یا اول پس ای چقدر او جمعو بی رو اما خانم بیلشه؟ ها همون خانم که باید کن نه بنده خدا تا خواست بیاری کمی دیرو بی خانمی چی که ماشین ماشین دست در نکنی بچه سردی شده تشن روشه نیبود. یه چادر خیلی که باید بزرگی همو چردی. انده مخوام من زیتری من پایینه بیا. حالا تلاش تکم نیتری آتیش روشن کنی؟ دست در نکنی. ممنون خواهش دست در نکنی. ممنون خواهش کار نه چون با و خانم تشکر کنی اما خانم دستش در نکنه. واقعا خدا بزرگی کمش نکنه دستش هر حتما برش تشکر کنی. دست در نکنه. من خدا بزرگی کمش نکنه سی باد آقا بره بی زحمت یا بسرم علا یارمش آقا اونو بران داخل شو بیا سید چه مادرینا سردته؟ ها؟ آراد و همه خانه تشکر که چی سیشی سید؟ تشکرش کن مساجد تشکرش کن بگه دست در نکنه خدا بزرگی کمی نکنه به ما کمک کردی خیلی بارون وحشتناکی بیدی شد من گوشی ناشتم زنگ بزنم نه خب ما خواهم دونستم شرایط تو چطوریه ولی خدا گام دقیقه چادر بیارم سی تو که ارترسی میزنی نه دقیقه کار تو راحته و چادر و همه چی واجب تر بی دست در نکنه میخوام دونه سیره چقدر شلو بیا ماما اونو سیتیه برای پلاستیک دوم ایرو پشت صدای باد پمیری و آقای مرادی نومنی رو هم اونه فکر کنم منی آب هوا نترسم بیام انده تایسه هم من بی
تو باید یه وکیلی چیزی بجرسی پرنده. همون فیل آرسته باشه. راحتی ترین بچه باید بسونیم باید. برو همون پلاستیک بیارو. صادرم فنکنیم باز اینی بوی. باید اتفاقی پلاستیک. Continua bizarro por ser bom. نه مادر اصلا نه ماما نه باشه ما نره ما تو دو تاش نره ما تاش خطرناکه موی دارم سی دورم هلا آقای اپراتور همه خانه چیز زحمت چی اوی هلا ایام ایدمت ها موی آفرین دورم بچه لیره اذیتیمون باشه من الان بچه لی برم میدم هیچ و یه هوا سرما خوردم چه برسه بچه هوا خیلی سرد یعنی هم سایه که رنتش اوی آرام کن یه ساعت دو ساعت آوش کن مثلا باد خیلی وحشتناک منشی رو
وای نه بزنیم شو بهتر بود. خیلی اوضاع خراب به چل تایگان کار نبود دام شو یعنی سایی که رنده شو او یارا بشو کن در یه ساعت سبز رو حالا خود فعلا که اونو نتامنه هر هوا بهتر نو بی با فکر ساره کنیم اونو اصلا باز اجازه نیه ما یه کاری انجامی اونو چقدر شلوگه داشتن خاموش شد چقدر اومه چفیو sen plastik سقفش به هیچه sen badaj نظرشی برش بالا به طرف چادر رو بزنی خوبی چادر هم بادی بره باد خیلی شدید باد خیلی اصلا شدید رو بید اونو والا کاش میری بی می وضعیت بدی کسی چیز نتی کنی
الهه زانتشون ایتره بجره باید چی کنی شرایطشون دارون نه ساخت نه خونه دارون نه زمینی دارون که کلبه درست کنه نه پیل دارون این زمین رو بسنو یک کلبه بینه راست کنه همون دادگاه وقتی بینه اوضاع تیتوری حقی دو اونو شاسته ده وضعیت باد و بارون کنین واقعا نیزن بی خانمان خیلی گناه داره اگه واقعا کاری و دست و بریاسش انجام می کمکش کنین شاخه تو فشار باد هسته کنین داخلی چپر چوبیت تو زندگی کنه الان کلبش او رفت داخلش پرتا پرشته کنی یه صدای بارونه یه هم وضعیت کلبه زهرا خانومه اگه واقعا کمکی چیزی و دست و بریاستش انجام بید دست شما بید دست جای حقصه یه هم وضعیت کلبشه اگه واقعا بشیرو بشیرو این پتو نبوده اور خود واقعا از بس کارچه دست چنده دون ناره می سرمه یه واقعا کاری و دست بریاسش انجام این در حد تاوان تو صدای باد و بارونه الان انده واقعا نای ناره بریسی کاری انجام بید چه دم دام همسایه ولی الان اونو خوبه مهم خیلی الان الان اونو سردم مثل والا مخ من یخ چه کنید هوا خیلی سرده به وضعیت اینه صدای باد صدای بارون نقطه و نقطه پلاستیک همه اویده تیره کنه خیلی اوضاع جوی بده زهران سردشون بیه تمام هیچ کنی طرف کمه جان کنه آدمی نیدار و هفتر کمه جان کنه بهار رفت اصلا خیلی حالش بده خیلی بارون شدیدیه زهرا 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 به هوش رفته یا خدا بابرا کمک بیارا کمک کمک کسی رو نیسته کمک کسی رو نی؟ گوی کسی نیست زهرا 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 یا خدا من برای کمک بیارم یا خدا حتما هر جوری رو بیه یه چینه پیدا کنم کمک جان کنم
یا ابوالفضل صدای بارون. کمک کمک کسی نی کمک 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 کنو هیچ میره نی زهرا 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 چطوری همه چینا باز وری کرده صدای بارون باد تو اساس حل کرده سکنه منو کمک کمک